سلام دوستای هنرمندم، به چنل مدرن دیزاین خوش آمدین. اگه با ملیله دوست داری یک ریسه بسیار زیبا و شیک رو بسازی، حتما این ویدیو رو از دست نده. برای ساخت این ریسه بسیار زیبا به متریالی که در تصویر میبینیم احتیاج داریم. من از کریستال سایز 4 و ملیله پیچ رنگ نقره‌ای استفاده کردم. نگین متری هم سایز 12 برای این کار نیاز داریم. برای حالت پذیری بهتر کار و استحکام آن از سیم بیس و یا سیم مفتولی استفاده می کنیم. به سیم روکشدار مخصوص گلسازی سایز 3 برای این کار نیاز داریم. برای ساخت شاخه بزرگ این کار ابتدا 20 عدد از ملیله رو داخل سیم می ریزیم. از نگین متری سایز 12 به تعداد 15 عدد از کریستال های اون جدا می کنیم. سر سیم رو به اندازه 1.5 سانتیمتر آزاد میذاریم و این 1.5 سانت رو در ابتدای کار به دور نگین متری میپیچیم. این سر سیم رو طوری دور نگین متری میپیچیم که از قسمت شیارهای اون رد بشه. در ابتدا برای اینکه شاخه حالت نوک‌تیز و کشیده به خودش بگیره 2 عدد از ملیله رو جدا میکنیم و شروع میکنیم به پیچیدن. این 2 عدد ملیله در نوک کار قرار میگیره. ادامه سیم رو از اولین شیار نگین متری رد می‌کنیم و یک دوره کامل می‌زنیم. بعد یک ملیله رو جدا می‌کنیم و یک شاخه با ارتفاع نیم سانتیمتر یا 5 میلیمتر میپیچیم. حتما این نکته رو رعایت کنید که پایه‌های شما باید کوتاه باشه. برای پیچیدن این ملیله ادامه سیم رو همونطور که میبینید مطابق تصویر از همون شیار رد میکنیم. یعنی ادامه سیم ما روی نگین متری قرار میگیره و ملیله رو شروع میکنیم به پیچیدن. بعد برای تسلط بیشتر برای پیچیدن قسمت بعدی کار رو توی دست میچرخونیم و ملیله بعدی رو به روی ملیله قبلی میپیچیم. این نکته رو رعایت کنید. دوباره پایه کارمون باید کوتاه باشه به اندازه 5 میلیمتر. هنگام پیچیدن این قسمت از ملیله حالا باید سیم ما از زیر کار رد بشه. مانند تصویر حتما به این نکته دقت کنید. برای پیچیدن ملیله رو از روی کار سیم رو ادامه سیم رو رد کردیم و بعد برای پیچیدن ملیله دومی حالا سیم رو از زیر کار رد می‌کنیم. این نکته رو حتما رعایت کنید. ردیف اول ما به اتمام رسید. برای اینکه ردیف دوم رو کار کنیم حالا از شیار بعدی سیم رو رد میکنیم و یک دوره کامل میزنیم. طبق مراحلی که برای ردیف اول رعایت کردیم حالا همونها رو دوباره برای این ردیف هم رعایت میکنیم. ملیله ها با پایه کوتاه نیم سانتی پیچیده میشن مانند ردیف اول. و اینکه ملیله هایی که در سمت راست دارن پیچیده میشن ادامه سیم باید از روی نگین متری رد بشن، از روی نگین متری و از قسمت شیارشون مانند تصویر.
و حالا ملیله رو میپیچیم تا یک کار تمیز داشته باشیم. در ادامه همونطور که گفتم برای تسلط به کار ریسه رو میچرخونیم و ملیله بعدی رو شروع میکنیم به پیچیدن. دوباره برای این قسمت هم پایه پیچیدن ما باید کوتاه باشه، اندازه 5 میلیمتر. دوباره برای پیچیدن این قسمت باید سر سیم ما به زیر کار بره، همونطور که در ردیف اول پیچیدیم. این نکات برای این هست که شما یک بافت بسیار تمیز و بدون عیب و نقص داشته باشید. پس حتما این نکات رو رعایت کنید. ردیف دوم از پیچیدن کارمون هم تموم شد. برای رفتن به ردیف بعدی دوباره سیم رو از شیار بعدی نگین متری یک دور کامل رد می‌کنیم. و مانند این دو ردیف سوم رو هم شروع می‌کنیم به پیچیدن. تمام نکاتی که برای این دو ردیف رعایت کردیم برای این ردیف هم انجام میدیم. همونطور که گفتم در قسمت اول سیم از جلوی نگین متری رد میشه و برای تسلط بیشتر توی دست میچرخونیم. ملیله بعدی سر سیم باید از زیر کار رد بشه. همین نکات را تکرار می‌کنیم و 9 ردیف از ملیله برای این برگ می‌پیچیم. نه ردیف ملیله برای این برگ پیچیدیم. حالا با ادامه سیم نگین متری رو دور پیچی می‌کنیم تا حالت دار بشه. یعنی ادامه سیممون رو از لابلا و شیارهای نگین متری به این صورت رد می‌کنیم. با این کار نگین متری ما قابل انعطاف میشه. شش عدد از این برگ بزرگ که 9 ردیف دارن نیاز داریم. حالا برگ‌های سایز متوسطمون رو درست می‌کنیم. برای این کار 12 عدد از ملیله رو داخل سیم می‌ریزیم و 10 عدد از کریستال‌های نگین متری رو جدا می‌کنیم. مانند برگ بزرگترمون این قسمت از کار رو هم می‌پیچیم، فقط با این تفاوت که ملیله‌ها در 5 ردیف پیچیده میشن.
تمام نکاتی که برای ساخت برگ‌های بزرگترمون رعایت کردیم برای این قسمت هم رعایت می‌کنیم و برگ‌های سایز متوسطمون رو میپیچیم. همونطور که گفتم برای ساخت برگ‌های سایز متوسط از 5 ردیف ملیله استفاده می‌کنیم و میپیچیم و ادامه سیممون رو به دور نگین متری ها میپیچیم و محکم می‌کنیم. از برگ‌های سایز متوسط به تعداد 10 عدد نیاز داریم. حالا برگ‌های سایز کوچکترمون رو درست می‌کنیم. برای این کار 8 عدد از ملیله رو داخل سیم می‌ریزیم و به تعداد 8 عدد از کریستال نگین متری هامون جدا می‌کنیم. و تمام مراحل رو دوباره به همون نحو تکرار می‌کنیم. فقط با این تفاوت که 3 ردیف برای این سایز از ملیله می‌پیچیم. همونطور که گفتم برای سایز کوچیک از 3 ردیف ملیله استفاده می‌کنیم. از سایز کوچیک برگ هامون هم به تعداد 5 عدد نیاز داریم. برای زیبایی بیشتر ریسمون من از شاخه های کریستالی هم بین کار استفاده کردم. حدود 7 عدد از کریستال سایز 4 رو داخل سیم می‌ریزیم. سر سیم رو به اندازه 10 سانتی متر آزاد میذاریم و 7 عدد کریستال هامون رو با فاصله 6 میلیمتری شروع میکنیم به پیچیدن تا یک شاخه 5.5 سانتی درست کنیم. هفت عدد از کریستال های سایز 4 مون رو پیچیدم و ارتفاع شاخه ما 5.5 سانت شد. از این شاخه هم به تعداد 8 عدد نیاز داریم. میریم برای وصل کردن شاخه ها به بیس اصلی کارمون. به اندازه 23 سانتی متر از سیم بیس و یا سیم مفتولی برای این کار نیاز داریم. برای اینکه حالت پذیری ریسه و بیس کار استحکام خوبی داشته باشه من از سیم بیس برای پیچیدن اون استفاده کردم. سیم بیسمون رو با استفاده از نگین متریمون پوشش میدیم تا جلوه قشنگتری داشته باشه. برای راحتی کار شما میتونید که اول نگین متری رو با چسب E8000 و یا چسب حرارتی به سیم بیس متصل کنید و بعد سیم پیچی کنید. سیمی که برای پیچیدن نگین متری ها استفاده میکنیم نباید برش بزنید. از همون قرقره اصلی و سر سیم شروع میکنیم به پیچیدن تمام نگین متری ها تا انتهای کار. انتهای کار هم سیم رو قطع نمی کنیم و با همون شروع می کنیم به پیچیدن شاخه ها و اتصال اونها به بدنه اصلیمون. سیم اضافه برگ هامون رو قیچی می کنیم و برای اینکه اتصال بهتر و تمیزتری به بدنه اصلی داشته باشیم از کمی چسب کمک می گیریم. محل اتصال رو به مقدار بسیار کمی چسب می زنیم. در ابتدای ریسمون برگ سایز بزرگمون رو قرار میدیم. به اندازه 5 عدد از نگین مترهای برگ هامون رو میشمریم و کاملا در موازی نگین متری های بدنه اصلیمون قرار میدیم. با ادامه سیممون کار رو سیم پیچی میکنیم تا یک ریسه محکم داشته باشیم. سیم رو از لابلای شیارها رد میکنیم و یک دور کامل میزنیم. در سمت مقابل برگ بزرگمون حالا کوچکترین سایز برگمون رو میچسبونیم. سیم اضافه اون رو از انتها برش میزنیم و به اندازه 2 عدد از نگین متری ها در کنارش چسب میزنیم و با یک فاصله مناسب در کنار بدنه اصلی میچسبونیم و دوباره برای محکم کاری بیشتر سیم رو به دور اون تاب میدیم. فاصله قرار گرفتن این برگ کوچیک ما از نوک کار به اندازه 2 سانتی متر هست.
حالا از یک شاخه کریستالی در کنار کارمون استفاده میکنیم و سیم رو به دور اون تاب میدیم و به بدنه اصلی محکم میکنیم. در ادامه برگ سایز متوسطمون رو هم در قسمت پایین برگ کوچیکمون وصل میکنیم تا یک حالت برگ دوتایی به کار ما بده. همونطور که میبینید در قسمت پایین برگ کوچکترمون این سایز برگ متوسطمون رو وصل کردیم. و حالا برای محکم کاری بیشتر با ادامه سیممون اون رو میتابونیم و محکم میکنیم. به اندازه که در تصویر دیدید نگین متری هامون رو دورپیچی میکنیم و حالا سایز برگ متوسطمون رو در قسمت روبروی کار میچسبونیم. با یک فاصله مناسب این برگ سایز متوسطمون رو در قسمت روبرو میچسبونیم و دورپیچی میکنیم. برای قرار دادن فاصله برگ هامون به اندازه هایی که در تصویر میبینید دقت کنید. برای جلوه بیشتر کارمون دوباره از شاخه های کریستالیمون توی کار استفاده میکنیم و با ادامه سیممون اون رو دورپیچی میکنیم و محکم میپیچیم. حالا برای قرار دادن شاخه بعدیمون 1.5 سانت فاصله میدیم و برگ سایز بزرگمون رو در کنارش میچسبونیم. به اندازه 5 کریستال از برگمون رو چسب میزنیم و در ادامه کار میچسبونیم و دوباره اون رو سیم پیچی میکنیم تا کارمون محکم بشه. برگ سایز کوچیکمون رو دوباره کمی چسب میزنیم و طرف مقابل کارمون میچسبونیم. با یک فاصله مناسب که در تصویر میبینید این برگ سایز کوچیکمون رو قرار میدیم و دورپیچی میکنیم. در ادامه دوباره از یک شاخه کریستالی برای جلوه بیشتر کارمون استفاده میکنیم و اون رو در کنار بیس اصلی کارمون فیکس و محکم میکنیم. با یک فاصله 1 سانتی متری حالا شاخه بعدیمون رو در قسمت پایین کار نصب میکنیم. برگ سایز متوسطمون رو میخواییم نصب کنیم. به اندازه 3 تا از کریستال ها رو کمی چسب میزنیم و در قسمت پایین برگ سایز کوچکترمون این رو نصب میکنیم. به فاصله ای که برگ سایز متوسط رو در قسمت بدنه متصل کردم در تصویر دقت کنید. دوباره با ادامه سیممون کار رو دورپیچی و محکم میکنیم. برای قسمت روبرو دوباره یک برگ سایز متوسط رو از قسمت پایین کمی چسب میزنیم و به بدنه اصلی متصل میکنیم مانند تصویر. یک برگ سایز بزرگ رو هم در قسمت روبرو میچسبونیم و محکم میکنیم. این مدل ریسه رو به صورت دو طرفه هم شما میتونید استفاده کنید. با ارتفاعی که الان در تصویر میبینید و تا اینجای کار پیچیده شده یک ریسه دیگه مثل همین هم آماده کنید و به صورت دو طرفه از اون استفاده کنید. با همین ترتیب تمام ریسه رو تا انتهای کار میپیچیم و شاخه هامون رو بهش متصل میکنیم.
با این ترتیبی که در تصویر می‌بینید تمام کار رو تکرار می‌کنیم و به انتها می‌رسونیم. برگ سایز بزرگ و کمی پایین‌تر اومدیم برگ سایز کوچیک‌تر، قسمت پایین اون سایز متوسط و دوباره روبروی اون برگ سایز متوسط رو چسبوندیم. در لابلای کار هم از شاخه‌های کریستالیمون استفاده کردیم. من با همین ترتیب تمام شاخه‌ها رو تا انتها روی کار پیچیدم. دوست هنرمندم، ممنونم که با لایک و کامنت های خودتون من رو حمایت میکنید. چنل رو سابسکرایب کنید و مدل های آموزشی قبلی رو هم از دست ندین.